مخاطب مجله تصویری سینما رکس هستید. در ویژه برنامه به هلاکت رسیدن اسماعیل حنینه مهمان این قسمت بابک شکرابی است. بابک، چقدر فکر میکنی که اسرائیل حساب شده روز و مکان رو انتخاب کرده؟ به هر حال هم داخل قطر هم داخل ترکیه میتونسته این کار رو انجام بده، اما در روزی که مسعود پوزیده روز تحلیفش هست این اتفاق، یعنی در شبش این اتفاق میفته و در تهران. محمد جان، این به نظر من یک آبروریزی بسیار سنگین هستش برای جمهوری اسلامی، به خصوص که بسیار هم تبلیغ کردن که حنیه در آغوش امن جمهوری اسلامی قرار داره. ببینید این نوع ترورها وقتی انجام میشه، جدای از اون حذف فیزیکی که صورت میگیره، یک مقدار زیادی قبل از اون کار میبره. ببینید افراد رو باید داشته باشن که در داخل ایران باشن، دسترسی به اطلاعات دقیق داشته باشن، توانایی رصد بالا داشته باشن، درون داشته باشن، دستگاه‌های سراغ سم داشته باشن. بسیاری از این مسائل، یعنی اون چیزی که به خارجی بهش میگن اینتلیجنس خیلی بالایی باید گردآوری بشه برای که همچین کاری اونم با یک همچین موفقیتی صورت بگیره. اگر میزان موفقیتش هم بخوام، یکی از اون ابزارهایی که میزان موفقیتش رو میسنجن این هستش که چه مقدار هزینه‌های جانبی انسانی ایجاد شده. توی اینجا می‌بینیم، همینجا هم در اتفاقی که شب قبل در لبنان افتاده بود، هزینه انسانی جانبیش 0 بود. یعنی فقط اون از شخصی که مورد هدف بود و بادیگارد اون کشته شدن، هیچ انسان بیگناهی در این کشته نشد. این بنابراین بیانگر توانایی بسیار بالای اسرائیل در داخل خاک ایرانی که خب اون بسیار یه مسئله هستش که واقعا خجالت آور باید بشه برای جمهوری، با توجه به سلسله اتفاقاتی که از حذف فخریزاده بگیریم تا سلیمانی و غیر وزاره که افتاده. اما نکته‌ای که بسیار مهم هست اینه که مرگ حنیه به نظر من احتمال رسیدن به یک آتش بس رو تقریبا از بین میبره یا احتمالش بسیار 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 کاهش میده. و حنیه شخصی بودش که تمام رایزنی سیاسی حماس در خارج از نوار غزه انجام میداد، شخصی بود که متقابلا با خارجی ها صحبت میکرد، شخص مد نظر اونها بود برای این مذاکرات. و اتفاقی که خواهد افتاد این هستش که به نظر میاد، حداقل بر اساس شواهد موجود، که احتمال لبریز شدن جنگ از غزه به سایر کشورهای منطقه به شدت افزایش پیدا کرد. اینکه چرا روز و مکانش رو در ایران انتخاب کردن، حالا اسرائیل که گردن نگرفته گفته که ما اظهار نظری نمی‌کنیم، ولی اینکه چرا ایران رو انتخاب کردن و ترکیه یا قطر رو انتخاب نکردن واسه به هلاکت رسوندن این تروریست گروه حماس، فکر می‌کنید دلیلش واسه تحقیر کردن جمهوری اسلامی بوده؟ واسه پیامش میتونسته این باشه که به خامنه‌ای بگه هر لحظه‌ای که بخوایم میتونیم بزنیم و اگر تا الان نزدیم لطف کردیم، یا اینکه منت گذاشتیم سرت از اینکه نزدیم؟ فکر می‌کنید چه پیامی واسه خامنه‌ای و دولت مسعود پوزیده داشته؟ اولا که خب بیانگر این هستش که چقدر در درون جمهوری اسلامی نیروهای نفوذی اسرائیل حضور دارن، چقدر موفق میتونن عمل بکنن و تمام اون ژست اقتدار نظامی و امنیتی که جمهوری اسلامی میگیره رو کاملا میبره زیر سوال. اما با توجه به اینکه خب جمهوری اسلامی یک بازیگر بی‌آبرویی بوده در صحنه جهانی، وقتی این اتفاق در داخل متاسفانه خاک ایران میفته، احتمال اینکه جمهوری اسلامی بتونه خودش دفاع بکنه یا اینکه بتونه جامعه جهانی رو با خودش همسو بکنه در محکوم کردن ترور شخصیت سیاسی در داخل خاکش رو به شدت کاهش میده. اگر این اتفاق در ترکیه افتاده بود، با توجه به اینکه رفتار دولت ترکیه به هر جهت به مراتب نرمال‌تر از رفتارهای جمهوری اسلامی هستش، میتونست هزینه آفرین‌تر بشه برای اسرائیل. یا اگر در قطر اتفاق میافتاد، موضوعی بودش که متعاقباً میتونست هزینه‌های سیاسی داشته باشه برای اسرائیل. این هم که اسرائیل مسئولیتش بر عهده نگرفته، خب اصلا سیاست اسرائیل بر این بوده. حالا همه معتقد هستن که اسرائیل بوده، ما دلیل 100% نداریم که به غیر از اسرائیل دولت دیگه بوده که چنین توانایی داشته، دنبال همچین هدفی بوده. بنابراین حدس و گمان من و شما این هستش که اسرائیل بوده، ولی خب خیلی طبیعیه اسرائیل معمولاً مسئولیتی که همچین چیزایی رو بر عهده نمیگیره.
اسرائیل که اصولا مسئولیت اینجور کارها رو بر عهده نمیگیره، اما به خاطر دقت بالا و اون تجربه هایی که در گذشته در نقطه زنی اسرائیل داشته، خب مشخصه که کار دولت اسرائیل، هرچند که اگرم که این مسئولیت رو بر عهده بگیره، عملا وارد یک جنگ شده و اسرائیل نمیخواد، همونجور که خودت اشاره کردی، که وارد جنگ بیشتری بشه و منطقه وارد این قضیه بشه. لابلای صحبتات گفتی که با این اتفاق احتمال آتش بس از بین رفته دیگه، قاعدتا هم باید این گونه باشه، چون الان دیگه حماس کوتاه نخواهد اومد و اگر که احتمال این بوده، اسرائیل هم بدون تردید وقتی به ذهن من و شمای شهروند تحلیلگر یا نگران یا سیاسی ایرانی میرسه، خب به تئوریسین های اسرائیل آگاه بودن نسبت به این قضیه. فکر میکنی چه از عمد خواستن که آتش بسی وجود نداشته باشه؟ ببینید، چندی پیش بودش که یکی از سرداران سپاه اعلام کردش که حزب الله لبنان چیز نزدیک به 1 میلیون موشک داره. در سال 2018 برآورد شده بود توسط دستگاه امنیتی امریکا که حزب الله 130,000 تا موشک داره. از اون زمان تا حالا حتی اگر این ادعای جمهوری اسلامی رو ما به نصف هم تقسیم بکنیم، اگر 500,000 تا موشک داشته باشه، یک توانایی نظامی بسیار بالایی هستش که حالا 20 سال پیش 25 سال پیش حزب الله ازش برخوردار نبود. یعنی میخوام بهتون بگم یک ترندی داره ادامه پیدا میکنه که حزب الله در نزدیکی خاک اسرائیل به طور مرتب داره تبدیل میشه به یک خطری برای اسرائیل نیاز داره که در یک مقطع زمانی، علیرغم اینکه هر چقدر هم هزینه داشته باشه برای خود اسرائیل، با این قضیه برخورد بکنه. و اگرچه برخورد امروز با حزب الله میتونه هزینه‌های جانی بسیار اقتصادی و سیاسی متعددی رو برای اسرائیل داشته باشه، به مراتب کمتر خواهد بود از اون چیزی که 10 سال بعد خواهد بود. من فکر می‌کنم دولت اسرائیل به این نتیجه رسیده که در یک مقطع زمانی باید این هزینه رو پرداخت بکنه و داره تلاش میکنه که آمریکا رو قانع بکنه که از اسرائیل حمایت بکنه. من فکر میکنم اتفاقاتی رو که تو این چند روز گذشته شاهد بودیم بعد از رایزنی بود که دولت نتانیاهو، شخص نتانیاهو در امریکا انجام داد و به نوعی قابل پیش بینی بود که به این مسیری که داریم میریم کشیده بشه. باور من بر این هستش که دولت اسرائیل میخواد برای یک بار هم که شده با جمهوری اسلامی تصفیه حساب بکنه، این قضیه رو به پایان ببره. در سخنرانی نتانیاهو در سازمان ملل کاملا مشخص بود، مرتب اشاره کرد که اگرچه خطرهای سمت روسی‌ها، سوریه و غیر و ذالک از حزب الله داره به سمت اسرائیل میاد، اما خطر اصلی و مادر تمام این جریانات جمهوری اسلامیه. بنابراین وقتی که رهبر سیاسی حماس، اون هم در داخل خاک ایران، کشته میشه، باور من بر این هستش که احتمال هر گونه رسیدن به یک صلح، یک آتش بس رو از بین میبره. به خاطر داشته باشیم که رهبران داخلی حماس که در خاک غزه قرار دارن، حالا هنوزم اسرائیل نتونست اونها رو پیدا بکنه، یحیی سنوار، اون هرگز با هیچ آتش بسی موافقت نمی‌کرد و این خدمت شما عرض کنم که اسماعیل هنیه بودش که به دنبال این بودش که اون رایزنی سیاسی رو انجام بده. در این حال که یک تودهنی بوده به جمهوری اسلامی، در این حال که یک پیام خیلی منفی داره میفرسته به همه همکاران مشکل آفرین جمهوری اسلامی در منطقه‌ای، که داره نشون میده که جمهوری اسلامی به مراتب ضعیف‌تر از اونی هستش که ادعا میکنه. در این حال من فکر میکنم که همطور که عرض کردم احتمال به یک آتش بس رسیدن از بین میبره. بابک، خیلی از کسانی که تفکرات اصلاح طلبی دارن در چند ساعت گذشته شروع کردن در سوشال مدیا این مطلب رو بیان کردن که هدف اسرائیل این بوده که برای دولت مسعود پوزیده بحران آفرینی بکنه با این کار که بیاد اسماعیل هنیه رو در خاک ایران به هلاکت برسونه. اگر این ادعای اونها رو بخوایم بپذیریم محمد، بنابراین معنیش این میشه که حذف رئیسی به عنوان یک رئیس جمهوری که حالا به قول معروف گرایش اصولگرایانه داشت، به دنبال برخورد تندی با اسرائیل بود، کار اصلاح طلبان خواهد بود. یعنی اینا اصلاح طلبان اون رو حذف کردن که بتونن یک شخصیت دیگر رو جایگزینش بکنن که اون بتونه به یک نوع توافقی برسه با جهان غرب. بنابراین این مسیر خطرناکی که اونها دارن پیش میرن رو دارن مدعیش میشن. ولی واقعیت قضیه من فکر میکنم، یعنی حداقل این برداشت شخصی منه، چون ببینید الان چند ماه از مرگ رئیسی گذشته، هنوز ما یک گزارش دقیقی از سوی جمهوری اسلامی دریافت نکردیم که واقعا چه اتفاق افتاد. چرا وزیر امور خارجه
کشور که اتفاقا نماینده سپاه پاسداران هم بود در این بخش دولت، همراه با رئیس جمهور هر دو با هم دیگه در یک هلیکوپتر هستن. چرا مسائل امنیتی رعایت نشده و چگونه اونا همه کشته شده؟ یعنی این مسئله هستش که مشخصا داره نشون میده یک حرکتی به اعتقاد من در داخل جمهوری اسلامی صورت گرفته بود که قبل از انتخابات آمریکا بتونه چهره دیگری رو از جمهوری اسلامی نشون بده و مسئولیت آقای پزشکیان پوزیدی هم دقیقا همین بوده و طبیعی هستش که کارش به مراتب سخت‌تر میشه. این که شما اشاره میکنید که اینها میان برای رهبران حماس، حزب الله و غیر ذالک پیام میده، علتش این هستش که ببینین حماس یا حزب الله یا حوثی‌ها و غیر ذالک همه اینها ابزارهایی هستن برای جمهوری اسلامی، برای چانه‌زنی، برای اینکه بتونه بقای حیات داشته باشه، ادامه بده حیاتشو و به هر جهت هیچ کدوم از اینها به عنوان عنصر غیر قابل حذفی برای جمهوری اسلامی حساب محسوب نمیشه. اما الان اتفاق، یعنی منظور میگه این ارتباطات رو با اونها حفظ میکنه که توانایی چانه‌زنی سیاسی خودش رو افزایش بده، برای همون سیاست‌ها به طور کلی دنبال خواهد شد. اما اینکه این اتفاق در یک همچین شرایطی میفته، من فکر نمی‌کنم که ارزیابی غلطی باشه که کار دولت پزشکیان رو به مراتب سخت‌تر از گذشته خواهد کرد. من به صحبتات از بحث، یعنی به موضوع سقط شدن ابراهیم رئیسی اشاره کردید. چند روز پیش با یاسین رامین هم که مصاحبه داشتم در این خصوص برگشت گفت که به باور من هلیکوپتر رو از عمد ساقط کردن که پزشکی که رئیسی رو حذف بکنن، که بعد سوال کردم گفتم اطلاعاتی یا تحلیلی، گفت نه، بر اساس شناخت و آگاهی این حرفو میزنم. این روزها زمزمه‌های این قضیه خیلی زیاده بین تحلیلگران، بین کسانی که حالا رصد کردن یا اینکه آگاهی دارن نسبت به رفتارهای جمهوری اسلامی. الان تصور می‌کنی با توجه به اینکه سید علی خامنه‌ای، مسعود پزشکیان، قالیباف، محسن رضایی، همه اینا وعده انتقام سخت دادن، دوباره مثل همیشه گفتن انتقام سخت میگیریم و خامنه‌ای حتی نماز میت رو خودش میخواد بخونه، فکر میکنید که بر خود جمهوری اسلامی وارد عمل برای انتقام سختش اگر که بخواد انجام بده میشه، یا اینکه باز از نیروهای نیابتیش استفاده میکنه؟ چند سال قبل از که این اتفاق بیفته، برای اولین بار بعد از 7 اکتبر ما دیدیم که یک سری موشک‌های بالستیک از سوی نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی از داخل خاک عراق به سوی اسرائیل شلیک شده بود. یعنی یک روندی از افزایش خشونت رو ما داریم مشاهده میکنیم. به اعتقاد من اگر جمهوری اسلامی خودش هم نخواد مستقیما وارد عمل بشه، قطعا حرکت نیروهای نیابتی رو افزایش خواهد داد و اسرائیل به طور قطع آماده هستش که برای پاسخی محکمتر برای اون داشته باشه. من چیزی که میبینم اگر جمهوری اسلامی همین الان وارد عمل نشه، به هر جهت مسیری که ما داریم طی می‌کنیم در نهایت منجر به این خواهد شد که جمهوری اسلامی خودش مجبور بشه وارد عمل بشه. تصور می‌کنی که سید علی خامنه‌ای با این اتفاقی که افتاده در ایران باز هم امنیت خواهد داشت، باز هم میتونه ادعا بکنه که نمیدونم امنیت هست، یا اینکه اصلاح طلبان بیان بگن که در عوض امنیت داریم، با توجه به این که در هفته و ماه‌های گذشته هر وقت عکسی از اسماعیل قانی منتشر شده، چه در سرما چه در گرما، کاپشن تنش بوده که زیر اون مشخص جلیقه ضد گلوله و اینجور چیزها داره، فکر کنی اینها در ایران هم امنیت دارند؟ یه برآوردی شده بودش، از خاطرم نیست کدوم یکی از مقامات جمهوری اسلامی بودن، ولی بالغ بر 4-5 سال گذشته بود که گفته بود بر اساس اطلاعات و اون تحقیقاتی که ما انجام دادیم اینقدر شکاف‌های امنیتی وجود داره در داخل جمهوری اسلامی که هیچ کدوم از رهبران جمهوری اسلامی مسئولان نباید شبی آسوده رو بخوابن. ببین این صحبت 4-5 سال پیشه. روند وقایع رو نگاه بکنید، چگونه میشه که قاسم سلیمانی حذف میشه، بعد از اون حذف فخری زاده رو ببینید، حمله که صورت گرفت به سفارت جمهوری اسلامی در سوریه رو ببینید، حذف مقامات مدیران نظامی حزب الله و غیر ذالک رو ببینید. اون ترندی که من دارم میبینم این هستش که بالغ بر سالها هستش که جمهوری اسلامی با این مشکل روبرو هستش و تا این لحظه نتونسته مشکلات امنیتی رو که وجود داشته رو بتونه پوشش بده. آخه همین چند روز پیش بود که وزیر اطلاعات جمهوری اسلامی، وزیر اطلاعات در کابینه ابراهیم رئیسی، برگشت گفت تمام روزنه‌ها، تمام شکاف‌هایی که موساد رخنه کرده بود در سیستم امنیتی رو ما گرفتیم و که از دستاوردهای کاری خودش قلمداد کرد.
و از این ادعاها که جمهوری اسلامی بسیار داره، اگه خاطرتون باشه بالا با 10 سال پیش بود که گفتن که حتی فضا رو هم به تسخیر خودشون در آوردن. به نظر من نباید به صحبت‌های اونا اهمیتی داد تا زمانی که گزارش منطقی رو ارائه ندن، چیزی که ادعاها در همین سطح باقی میمونه. نه مردم ایران براش فرقی قائل خواهند بود و همین که خب اسرائیل و سایر دولت‌ها به طور مرتب دروغگو بودن اونها رو با حذف شخص بعدی اثبات میکنه. به عنوان سال آخر در ساعت‌های گذشته افرادی که حالا به هر حال ملی‌گرایان و ایران‌گرایان آنها را فرقه جنون مینامند اومدن واکنش‌های متعدد و مختلفی داشتن. کسانی که یعنی میشه گفت وابستگان داخلی و خارجی جمهوری اسلامی، کسانی که دغدغه جمهوری اسلامی رو دارند، در ساعت‌های گذشته رفتارهای ضد و نقیضی داشتن، گفته‌های ضد و نقیض داشتن. کسانی که خودشون رو حالا به نوعی اپوزیسیون میدونند رفتارهای داشتن که مخالف یا مقابل رفتاری بوده که مردم دارن شادی میکنن. به عنوان مثال نادر سلطانپور که روزنامه نویس هم هست، نمیدونم بعضی وقتا متاسفم از اینکه برخی از افراد همکاران روزنامه نگار من هستن در یک صنف با یکدیگر کار میکنیم، در ایکس خودش نوشته هنینه هم کشته شد، برای ما ایرانیان چه دستاوردی خواهد داشت که اینقدر خوشحال هستیم، با آزادی نزدیکتر شده ایم، دموکراسی در دو قدمی است، دقیقاً معلوم است ما چه میخواهیم، کارمان شده لذت بردن از کشت و کشتار فلسطینی باشد، چه بهتر. به عنوان سال آخر کشته شدن هنینه چه دستاوردی برای ما ایرانیان داشته که این گونه ملت ایران خوشحال هستند؟ ابراز خوشحالی که میشه به خاطر ظلمی هستش که به ملت ایران صورت گرفته. افرادی که توانایی درک اون رو ندارن خب قدر مسلم جمهوری اسلامی رو به عنوان یک حکومتی که کشور رو غصب کرده، به تصرف خودش در آورده، حقوق ملت ایران رو ضایع کرده نمیبینن. اصلا لزومی هم نداره ما راجع به اونها صحبت بکنیم. اما واقعیت قضیه اینه، ما اگر و اتفاقی که افتاد باعث این بشه که احتمال وقوع جنگ افزایش پیدا کرده باشه، بحث این باقی میمونه که ما چه ابزاری رو در دستمون داریم، چه ابزارهایی رو به وجود آوردیم برای اینکه اگر در صورتی که جنگ آغاز شد ما بتونیم ایران رو با کمترین هزینه از اون بزنگاه تاریخی خارج بکنیم. من قبلا هم به دفعات گفتم اینکه جنگی صورت بگیره یا جنگی صورت نگیره واقعا کنترلش از دست ما خارجه. من خودم شخصا با ما کسی که موافق نیستم اجازه بدیم جمهوری اسلامی ایران رو وارد جنگ بکنه. به شدت مخالف هستم، به خاطر اینکه بحث این نیستش که اون جنگ جمهوری اسلامی رو سرنگون میکنه یا سرنگون نمیکنه. بحث این هستش که بعد از اون حتی اگه جمهوری اسلامی سرنگون بشه به این شکل توسط دولت‌های خارجی، توسط یک نیروی نظامی، ما واقعا با مشکلات متعددی میتونیم روبرو بشیم، مگر اینکه از الان راهکارهایی رو داشته باشیم. و من فکر میکنم که تمام تمرکز ملت ایران باید بر این باشه، تمام تمرکز اپوزیسیون باید بر این باشه اگر جنگ به وقوع بپیونده راه کار ما چی هستش که بتونیم در عین حال که یک چانه زنی سیاسی میکنیم با دولت‌های خارجی، در عین حال بتونیم یک تشکیلاتی در داخل ایران به وجود بیاریم که کمک بکنه که ایران با کمترین هزینه از اون مقطع خارج بشه. و اگر هم که جنگی صورت نگیره ما چگونه میتونیم رژیم رو تضعیف بکنیم یا سرنگون بکنیم که دولت‌های منطقه و جهان حداقل آسوده باشن از این جهت که مشکلاتی رو که جمهوری اسلامی در طی 45 سال گذشته در منطقه به وجود آورده در سطح جهانی پخش نخواهد شد، افزایش پیدا نخواهد کرد. بنابراین لزوما حذف اون رو، حذف اسماعیل هنیه رو برای اینکه منجر بشه به براندازی موفقیت جمهوری اسلامی من لزوما نمیبینم، مگر اینکه ما کار خودمون رو درست انجام بدیم. اما اینکه مردم اظهار خوشحالی میکنن خب خیلی طبیعی هستش. مردم از جمهوری اسلامی ناراحتن، مردم از تمام گروه‌های تروریستی که جمهوری اسلامی با اونا همکاری کرده، چه در حذف ملت ایران، در قتل و کشتار ملت ایران، چه در غارت بردن منابع طبیعی ملت ایران و در نهایت اشاعه اون تفکرات ایدئولوژیک جهانی شد. بنابراین خیلی طبیعیه که ملت ایران خوشحال باشن. افرادی هم که این خرسندی رو متوجه نمیشن دلایلش، همونطور که عرض کردم قطع مسلم جمهوری اسلامی رو دشمن نمیبینه.
در پاسخ به افرادی مثل نادر سلطانپور فقط میتونم بگم که کشته شدن و به هلاکت رسیدن هر تروریست یک دستاورد نه فقط برای ملت ایران بلکه برای جهان و خاورمیانه است. در ساعت‌های آینده با تحلیلگران بیشتری براتون در این موضوع، در این ویژه برنامه‌ای که گذاشتم مصاحبه خواهم کرد. نظرات مختلف و دیدگاه‌های مختلف از زاویه مختلف رو تلاش میکنم که کاور بکنم. واسهتون لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن. از مجله تصویری سینما رکس میتونن حمایت بکنند. ملت شریف ایران در بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران از شادی خودتون نسبت به هلاکت رسیدن هر تروریستی لذت ببرید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.